سلام. آموزش امروز مونتاژ سرسیلندر 206 تیپ 2 داریم. بریم برای جمع کردن سرسیلندر. یه حوضنگ آب داره که دور تا دورش با چسب مزا پر میکنیم و قرارش میدیم سر جا. چند تا پیچ پای بلند داره که با بوکس 10 بسته میشه. میبندیم سر جاش. همه پیچاشو سر جاش قرار میدیم و با بوکس 10 همه پیچا رو محکم زد. با بوکس 10 همه پیچا رو محکم ست میکنیم. منیفول دودو داریم که واشرش رو قرار میدیم سر جاش. منیفول رو سوار میکنیم. پیچای دور تا دور منیفول رو محکم سر جاش قرار میدیم و سفتشون میکنیم. چند تا پیچ پایین داره، 4 تا پیچ پایین داره، 4 تا پیچ هم بالا داره. همگی پیچا رو محکم صفر میکنیم و مرحله بعدی منیفول دود رو بستیم. پولیه که اسم تایم میفته روش بستیم. حوضنگ آب هم بستیم. سوار موتورش کردیم. همینجور معموله گذاشتیم، واشه سرسیلندر گذاشتیم و خود سرسیلندر قرار دادیم سر جاش. اسبک‌ها رو داریم که پایه داره. اینجا معلومه یه طرفش ساده است، یه طرفش پیم داره که سمتی که پیم قرار داره این اسبک‌ها قرار میگیره. بریم تمیزکاری این اسبک‌ها رو انجام بدیم و سوارش کنیم سر جاش. پس پیم ها به این سمت قرار میگیره. دقیق همه پایه ها رو پیماشو میزنیم سر جاشو و محکم سفتش میکنیم. بریم بذاریم اسبک‌ها رو سر جاشو و سفتش کنیم. منیفول هوا رو میزنیم سر جاش و با پیچایی که اینجا قرار دادن 3 تا پیچ بالاست، 2 تا پیچ هم دقیقا زیر این 2 تا شیاره میزنیم سر جاش و مهرهاشو محکم سفت میبندیم. منیفول هوا رو بستیم، منیفول دود رو بستیم، گلو اگزوز رو میبندیم که این پایین قرار داره میبندیمش. تایم موتور 200 رو داریم که یه دونه پولی میلسوپاپ این بالا داریم که یه سوراخ روی سرسیلندر هست، یه سوراخ هم روی خود این پولی که با یه پیچ 8 این 2 تا سوراخ رو به هم متصل میکنیم. الان با نور بهتر معلومه. یه سوراخ روی سرسیلندر قرار داره، یکی هم روی پولی که با یه پیچ 8 این 2 تا رو به هم متصل میکنیم. میلنگش برای تایم میلنگ یه آلن 5 برمی داریم. دقیقا معلومه آلن 5 رو اینجا قرار دادیم. یه آلن 5 یه سوراخ روی سیلندر قرار داره که داخل آلن 5 معلومه دقیقا داخل سوراخ قرار گرفته و فرابیلا با بوسه سیلندر به همدیگه قفل میکنه که این هم تایم میلنگش میشه. اسم تایم رو جا میزنیم و انتهای کار. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه. این هم از مونتاژ سرسیلندر 206.